سلام، من مریمم، فیزیوتراپیست و امروز میخوام یه موضوع جالبی رو باهاتون در میون بذارم. همه میدونیم که درد سیاتیک دردیه که توی مسیر عصب سیاتیک توی پا کشیده میشه که از پشت باسن، پشت رون هست و از زانو ممکنه که به پایین هم حس بشه که یا از کنار خارجی ساق پا یا از کنار داخلی ساق پا حسش میکنیم. حالا چیزی که میخوام بگم اینه که خیلی وقتا این درد سیاتیک رو ما داریم، اما منشأ دیسک بین مهره‌ای نیست و در واقع از کوتاهی یک عضله عمقی در ناحیه باسن نشأت میگیره که عصب سیاتیک دقیقاً از بین دو سر این عضله عبور میکنه. بنابراین زمانی که این عضله دچار کوتاهی یا گرفتگی بشه میتونه یه مقدار عصب سیاتیک رو تحت فشار بذاره. یه تمرین کششی که برای این عضله وجود داره و انجام دادنش میتونه به مرور زمان به آزادسازی عضله کمک کنه رو براتون توضیح میدم. اگر درد شما درد خیلی شدیدی نیست و میتونید این تمرین رو انجام بدین، یه مدت امتحانش کنید و اگر که دیدید علائم عصب سیاتیک در شما کاهش پیدا کرده یا از بین رفته، پس به احتمال خیلی زیاد منشأ این درد از همین عضله بوده. دراز میکشید و یک پا رو به شکل ضربه دری روی پای مقابل میذارید. مچ پایی که میخواین ضربه دری روی پای مقابل بذارید روی زانوی پای مقابل قرار میدید و بعد پای مقابل رو از رون کامل میکشیم توی شکم. الان ما در واقع داریم عضله پیریفورمیس پای چپ رو میکشیم. باز 20 ثانیه، یعنی از 1 تا 20 آهسته میشماریم، نگه میداریم و بعد جا به جا میکنیم. بهتره که یک پا در میل انجام بشه، یک بار پای چپ، یک بار پای راست. تعداد تکرارش هم بهتره که برای هر پا 10 مرتبه باشه. دوباره پای راست رو کاملا ضرب دری، مچ پا رو روی زانوی پای چپ میذاریم و پای چپ رو با دستامون بغل میکنیم و میکشیم توی شکم. میزان کشیدنش توی شکم و در حدی باشه که کششش برای شما قابل تحمل باشه، چون هرچی بیشتر پا رو بکشیم کشش بیشتر میشه. به این نکته توجه کنید که اگر درد تیرکشنده غیر قابل تحمل داشتید، این تمرین برای شما مناسب نیست. دردی که شما میتونید حس کنید و مجاز هستید توی این تمرین حس کنید، این درد کششی قابل تحمله که همون توی ناحیه باسن و ابتدای ران پا حس میشه.